سلام عرض میکنم خدمت همه شما دوستای عزیزم. ممنون که به این کلیپ توجه میکنید و مشاهده میکنید. من امروز نمیخوام درس بدم، نمیخوام سخنرانی کنم، فقط میخوام یه داستان واقعی براتون تعریف کنم. داستانی که یه روز خوندم و در واقع یه هفته‌ای نتونستم اونو فراموشش کنم. اون داستان خیلی جالبی بود. داستانی درباره یه مرد خسته، یه خونه قدیمی و یه مارمولک کوچیک بود که 10 سال زنده موند، در حالی که به یه دیواری میخکوب شده بود. لطفاً یکم گوش بدین، چون شاید این داستان یه آینه‌ای باشه برای همه ما. بذارید اصلا اینطور داستان رو، اون موضوع رو برای شما تعریف کنم. تصور کنید که یه پیرمردی، حالا مسنی، کهنسالی، یه مرد ساده، خسته از زندگی، خسته از خاطرات گذشتش، که حالا همسالش سالها پیش رفته، بچه هاش هم از پیشش رفتن و فقط یه خونه قدیمی مونده که هر دیواری از این خونه در واقع داره خراب میشه و دیگه نفس نمیکشه. اون خونه دیگه خونه زنده نیست. این پیرمرد تصمیم میگیره یه روز و میگه که خب منم دیگه نمیتونم، میخوام همه چیز رو خراب کنم، شاید از این درد راحت بشم. صبح زود چکشو دستش میگیره و میره سراغ دیوارا. هر ضربه‌ای که میزنه یه خورده گچ میریزه، اون غبارها، اون سکوتها از بین میره. اما همونطور که داشته چکش میزده، یه دفعه اون چکشش به یه چیز سفتی برخورد میکنه. میره نزدیکتر، میبینه که یه میخ زنگ زده توی دیوار فرو رفته و پشت اون میخ یه چیزی داره حرکت میکنه. با دستای لرزونش اون گچا رو کنار میزنه و یه چیز جالبی میبینه. خیلی عجیب بوده. میبینه یه مارمولک کوچیک بدنش دور اون میخ پیچیده، پاش خوش شده، چشماش نیمه بازه اما زنده است. اون پیرمرد یادش میاد که عجب، چندین سال پیش وقتی داشتن اون دیوار رو میساختن، یک کارگر این مارمولکه رو دیده بوده، بدون اینکه فکری کنه با یه میخ چسبوندش به دیوار و گفت حالا ببینم چی کار میکنی، چقدر میتونه زنده بمونه. همه خندیدن. خود اون پیرمردم این داستان رو دیده بود و خندیده بود به این قضیه و بعدش فراموش کرده بودن. اما اون مارمولک خودش فراموش نکرده بود. چندین و چند سال توی سکوت با یه میخی توی بدنش نفس کشیده بود، زنده مونده بود. شاید از این رطوبت دیوار، شاید از اون گرد و غبار، شاید فقط از اراده خودش زنده مونده بود. اون پیرمرد وقتی که این داستان رو میبینه، این حرکت رو میبینه، زانو میزنه، چشاش پر از اشک میشه و آروم، خیلی آروم اون میخ رو در میاره و اون مارمولک اولی بی حرکت میمونه، بعد یه دفعه فرار میکنه و در واقع به سمت نور حرکت میکنه، جایی که از شکاف دیوار نور خورشید داشته میتابیده و از اون شکاف رد میشه و میره. این پیرمرد میاد و چکش رو میذاره رو زمین و دیگه اون خونه رو خراب نمیکنه. به جاش یه گلدون کوچیک میذاره جایی که اون مارمولک رفت و هر روز یه کمی آب به اون گل میده و میاد سرکشی میکنه. دوستان، این داستان فقط درباره مارمولک نبود، درباره اون پیرمرد نبود. ما هم گاهی مارمولک های دیگران میشیم. کسی که تو مثلا
10 سال توی رابطه ساکت میمونه، کسی که تو شغلش نفس نمیکشه و هیچی نمیگه، کسی که فکر میکنن همه فراموش شده ولی هنوز زنده است، یا مثل همون پیرمرد با اون چکش خودش، چکش عجله، بی‌تفاوتی یا حتی خشم خودش یه چیزایی رو خراب میکنه که دارن نفس میکشن. این داستان درباره اوناست. بدون اینکه بیایم نگاه کنیم، بدون اینکه بپرسیم که آقا تو مثلا زنده ای، چیزی هست، سالمی، مشکلی نداری. اصلا این چیز دیگه بگم، اون میخ نماد بی‌تفاوتی آدم هاست. اون دیوار نماد اون سکوت‌های طولانی آدم هاست. و اون نور خورشید نور امیدیه که هنوز میتونه نجات بده، هنوز میتونه امید بده و یه روزنه ای رو باز کنه. دوستای من، بعد از این، قبل از اینکه چیزی رو بشکنی، یه لحظه ساکت بشو و مثل اون پیرمرد شاید پشت اون دیوار یه مارمولک چندین ساله در حال زنده موندن باشه، نفس بکشه، تکون بخوره. این خیلی مهمه. نوبت شماست. حالا من یه سوال از شما بپرسم. تو زندگی شما مارمولک چندین ساله شما چی بوده که با شما زنده بوده؟ کسی یا چیزی که مثلا 10 سال نفس کشیده ولی کسی ندیدتش. اصلا یادت هست که آخرین بار مثل اون پیرمرد بودی؟ یعنی چیزی رو خراب کردی ولی بعد فهمیدی که هنوز زنده است. اگه الان یه مارمولک زنده تو زندگیت هست، چطور میتونی بهش مثلا آب بدی، زندهش کنی، راه فرار براش باز کنی؟ لطفاً هر کی خواست جواب بده، حتی یه جمله. من اول یه مثال بزنم. نکتهش اینجاست که اگه کسی جواب نداد باید اینطور بگیم که این رو تو ذهنتون نگه دارید. بعد از مثلا این جلسه به یه کسی پیام بده که مارمولک زندگیش بوده، کسی که تجربهش رو داشته. به هر حال همه ما، اطرافیان ما، دوستان، آشنایانی داشتیم که این اتفاقا همچین داستانی براشون بوده. دنیای الان ما پر از این مارمولک هاست که دارن ساکت میمونن، ولی یه نگاه کوچیک، یه سوال ساده، یا مثل اون پیرمرد یه قطره آب کوچیک کنار گلدون میتونه نجاتشون بده. ببینید دوستای من، از امروز قبل از اینکه حالا کاری رو انجام بدی یه لحظه سکوت کن. شاید پشت اون دیوار یه مارمولک مثلا چندین ساله در حال زنده موندن باشه. یادت باشه گاهی یه نگاه کوچیک نجات بخشه و اون حالا ضربه هایی که آدم ها میزنن میتونه به یه نحوه دیگه باشه. باید سکوت، باید با تأمل، با تفکر یه مقدار زندگی رو از یه دید دیگه هم ببینیم. بله، همه باید به مقصد خودمون برسیم، اما خیلی وقتها ما تو مسیر که قرار میگیریم لذت اون مسیر رو درک نمی کنیم. چجوری تو مسیر رفتن رو درک نمی کنیم. ما همش عجله می کنیم که برسیم به مقصدمون. بله خوبه، ولی آیا شده تا حالا توی محیط کار و زندگی و فعالیت خودتون به اون مسیرهایی که طی می‌کنید هم فکر کنید، تأمل کنید؟ خیلی وقتا ما خیلی پیش اومده راههایی رو مثلا به مسیر کار خودمون، مسیر محل کار خودمون انتخاب میکنیم و میریم. ممکنه اون کنار، گوشه کنارا
یه مثلا بنای تاریخی باشه، ممکنه نمیدونم جای دیدنی باشه. ببینید دوستان، همه ما تو زندگی خودمون اشتباهات زیادی کردیم، راههای زیادی رو رفتیم. همه آدم ها هم با هم متفاوت بودن و متفاوت هستن، متفاوت فکر میکنن. ولی این خیلی مهم هستش که ما چطوری اون زنده بودن رو، نفس کشیدن رو درک کنیم. ما بین آدم ها زندگی میکنیم، خیلی از افراد رو میبینیم میان صحبت میکنن، میشینیم پا میشیم، اما آیا شده توی این مدتی که حالا هستیم با دیگران رو درک کرده باشیم؟ آیا شده مثلا توی صحبت کردنمون، توی فکر کردنمون ملاحظات و به قول معروف ملاحظه چند تا چیز خاص رو هم داشته باشیم؟ بعضی وقتا دقت کردید میخواید یه کاری رو انجام بدید، مثلا میخواید صبح از خواب بیدار بشید، مواظب هستید که مثلا کسی از سر و صدای شما بیدار نشه و با حرکت هایی که میکنید، کاری که انجام میدید، منتظر میمونید که مثلا یه کاری یواش آهسته انجام بشه و با به قول معروف تأنی، با تأمل کاری رو انجام میدید. همه ما تو زندگیمون اینطور هستیم. نمیخوام بحث رو به درازا بکشم. اون پیرمرد اومد و دیوار رو میخواست خراب کنه، به یه چیزی رسید که زندگیش رو تغییر داد. خسته شده بود، همه از دور و برش رفته بودن، ولی به یه معنا و مفهوم رسید که بله، زنده ایم و زندگی ادامه داره، حالا هر چقدر هم که سخت باشه. ممنونم از اینکه مشاهده کردید. تا کلیپ بعدی، خدا نگهدار.